خیلی نازی شده نوی درده نازی شده که اتصید را هرچی کردی میویستا چرا میداشم من میداشم فاطمه داشم هرچی کردی که بیز کنی باشم نون کرد مثلا هیچی نکرد بسیار از سوزی هم که می همین دو چرا هرچی که یه لقمه نون از هم بسن شده خیلی ازید خیلی ازید میدن یعنی ننه بدبخت درسته مباسه ننه محبیرتیمون بسن شد تا این ساعت یکی شد جیغ بلند نه جیغ زیرش اروزی مولتون بیر و اروزی بدتر جیغ زیرش جیغ خاصی نخوصی ها مثلا ده ساعت 2 بی آرام و ببین مثلا ها ده ها تو خوصی ده خوصی نونو بینی چیه اوسا اینی که اسمش نه ویسا نیزی که تا سر پام فقط یه سر توی درش داره الان چی کنی بابا؟ نوبت دکتر شهر کود الان قرار شهر کود تا باد رو تا قرار نه بچه که سایی تون داره سیزنی زنه تا بود تون داره من خواهی تون داره یه خیلی بچه نیواسه همه بچه تون داره سیزنی زنی گوشته بسی تون داره یکش بیوش نیکنه من آهارم درست کردم آقاسم نمی خیلی اوکیانش نیه بادی هایم؟ خیلی؟ نه نه با بریم تو خیلی لیست چهارم با معنی طوری نیم من بچه کنیم میخوام کنم بریم لیست نشون امور رو رمیش کنیم ایره بده همه عددی بده مامان جون دلایا کیا گذر مامان جون دلایا نه حالا همه خیلی لباس لنانه جمع کنیم؟ نه نه شما لباس شبیه فنانی لباس کنیم بیا اینه برو ور بس کن پیرن سفیده شد؟ همینه بسته برم نه ماما بیا همون لباس قرمزش هم بیا کرد مایگون فقط این شیرنه پیراهن شیرنه نوره نمیرسی بقیهش بکن اونا خودتون بود یه شلواش شلواش هم روز که باش اونو نانشات کنه بیا میگه نیست یعنی؟ بیا یه نم بینه این کتبو یه نم بینه این رایگش چی میگه؟ شعر سفیدش کیلا جونم ماما ها بیا بیا دارم بیا ها چند نه همه میرم نه اون مشکل حالا و سیرین برداریمش ننه جورا بخواه یه دکتر هم مشکل پدر باز کنم ننه آورد نه ما بقیهش شون شلواره نشونه حالا تی چند تاشو بره دورو هم باردارم زیاد این ننسیش خب تو بره و مال خیلی دوش بگیری زی بره ها مثل اینجا بیا کلاشو برم نمیسیش لباس ننه نه؟ کار با نره نشت مادر بوش بریم لباس نتونه نگاه کنن نه مادر بوش بیادن لینا مامان بیا اینجا ببینم بود بیا پیشم سلام میخوای بریم تیارا مرادی دوست داری؟ میخوای بریم کجا؟ ماما
الان میریم درستش رو میکنیم همه شما مامان قربون چشات ولی باید یه قول خوشگلی به هم بدی. بگو چه قولی؟ این که اسمش چیه؟ همیشه مسواک بزنی دیگه. بگو باشه؟ مامان رفت لباس بپوشه بعد با هم بریم. بیا. مامان جونم. نه یکیش خونه من گفتم باید شو بکنم جا دوباره یک داشتم یکیش خونه اینجا چی شد؟ داداش چیزه اینجا اینجا خودم یخ زد خدا زدی؟ چجور زدی؟ اوی زنگ زدی؟ نه مامی بیهستی که زابش بریم. این جورابا چیه؟ این جورابا هم خواهم پوشی برانه با باید با کجا؟ دیارم سری برید تیارا برادی مامان؟ میره همون ماشا ولش کن مامان چرا سر گرفتی مامان برای من گرفتی لینا اون یه دونه ماسکه ای دردت به ماسکه من آوردم دست در نکنه آوی چه داره خوبی دارم یه اصل میدم به کی میدی؟ به اکی اصل میدی؟ به کی اصل میدی؟ به تو به من میدی؟ ممنون خب بذار تو کیف مامان مسواک زدی؟ این جلو باشه مامانه نه هیچونش نیم من جلدش بکنم جلواته؟ وایستا کمک اینو اینجوری بکش بیا ببخش بلند شو تا پیرنتن درست کنه باشه همین دندون تو بیشتر درست کنی باشه باشه پول نداشتم دندون تو درست کنم فعلا یه وامی گرفتم بگو خواب و با همون وام دندونا دوست کنم ها؟ اصلا لامصه آره مامان آره اینه بیا تا من یه زن خانم معلمت بزنم بگم بذار میخوام معلمت بگم امروز نبود بگم نه بس میکنم باید از صفحه اینجا بیاد دماغ کتاب کنم مامان چرا جواب نمیده؟ خوابه؟ اشکال نداره یه بار دیگه زنگ بزنمش مامان نبارم
درست باش ماما. این چه طرز وایساده؟ کیه؟ نه سلام. سلام شاد بچی خیره دار کیفی ایران فقایی دوباره منه بدبخت کرد بیچارهش کرد بچی خیره یه ایره ایران نه آتایزم بچم؟ ها؟ مزدم بچه میره نخو؟ زن بچه تو ازیاد چی کنیده چی خیلی اگه چه ازیادی دارم والا؟ خب من روم خواهر نمازه تو رو باید خبر ناره دا کلید کی بهت داد؟ کی دا که تتره باز کردم اینی بنا خوبی؟ نه بنا خوبی؟ ببستم؟ چه تو قول نه؟ ها؟ بابا بوستم نکن چی خیلی مونمونی ایران خیلی مامان جون خوبی فادی؟ چه ده؟ وای که بچه‌مه کشته خیلی خوب. دا ناران نمون دا ایاله فاتی خیلی دست ناران خیلی خیلی بچه‌مه کشته الان میره که خوبی فاطمه باز بدن. خب من چی دونستم؟ من چه کاری باز هم؟ خواهش کنم. یعنی شما چی دونستم؟ تو نودستی؟ چه نیدونست؟ پیاکو اعتراف کرده ایدی هم دونست. زنده پامون رو بسیار خون کشم چه تا قول نه؟ الان میریم دکتر ماما. چه شد؟ دلبینش درد کن. هم برو به شهر کن. تا هم ده اصلا پاتنه نمیمونه. کلی دل بره همی رو بره. بیا تا بریم شهر چه؟ اگه خیلی شهر کنی بیا تا بریم علی سلام. خوبی قربونه. نه الان خامرم. مامان و ننه یا. بیا دست دارن نکنه همین فعلا همین 14 تومنه بزن سیم تا حالا ننه برو. باشه دست در نکن. حالا اگه کم آوردم گم سیم بزن تا فعلا دوره برو میرم اگه چه باش دست در نکنه ممنون لطف کردی باشه چشم لطف کردی قربونه خداحافظ خیلی خون باد یا؟ نه تو اصلا کلا نیوم زنده ایمو دوست دارم میرو بوی بخالم اما هم همون رمونه بله این بریم همین دونیم چطور بریم دوه رم نکه بقر برو سر کلی دل منه رو بسر بالا رو من خبر ناشد رو تا خبر نارو پیاده رو بگو توی کار کردی اما یا بچه خونه رو بیم برم در سرس خون درست کنم نونم ده چه کاری به ذهنت بی چه حرفی به ذهنت بی کی کار کردی یعنی نه اما؟ نه کلا نگاه به ای تو بذار سراتی این نیام باد دونی دا دونی نه گذشت عزیزم چند بلا گذشتش کنم نسی بلا گذشت چند بلا بگم فلا ایگم کلی داره بیارم نیرو خب بچهش تندوش درد کنم میته گذشت کدام ایلا میلم گذشت قربونه برم دوری نیست ایاله بیا اینا شستر رو کرد بعد از 20 روز پرو بلکنه یا مامان سلام زن بچمه زن بچه پوری بی میشه میتونه بیه میشه من دنبال بودم باش آدم نیشتی بی خدا آفری بیا ماما اینا رو آب تا غذا بکشیم بخوریم خب یا نه خیلی بریم دم راه بخوریم هر چی کنی هر جور تو راحتی ای خیلی هم میرم
حساب بکشیم که ده این نورو محکم بیادم. نه غذا تو بیار سر سفره باشته بریم خالی بیا خالی خالی بیا بیشتر خواهیم بسه. یکیش مال منه نه تو درست داره برای جون خوب باشه. ده بشتیده میشه تا خون برای بیشتر نه یعنی نه زنی خواه بشید خسته ای دست پر درد کنه خیلی درست کن با خمونه بریمش نه دامشون نیام. طوری نیست دامش میگه بیاد خب. مامانه. نه خب بریم سی مامانم بریم حالا مامانم باید خبر سوار کنیم خب نه بابای سیبلو خرابی بودم. نیو هوا سرد میریم یخشر خراب برنج قشنگه گوشتم قشنگه گرمستان دارم ماشین بنی برم نه نیم خواب بودی اصلا زنگ بزن من موسا ماشین آورد الو سلام کورونه ها دم داری باش خداحافظ نه دم داره ببره یا بوده ماما اما موسا دم داره بیا تمام کی بابا توی یواش یواش. بیا تا او رو کفه کنم باش جون و او عدو حواست نبود دست بگه یواش بیا ها نیافته بگی دیوار الان تو بتام تبیا برو مامان یواش مواظب باش جلو پاتم نگاه سلام خوبی؟ خوبی پس چه دی؟ استخوان برندم دیگه مسائل چیزی مسائل ها دست در نکنه یعنی قبلی در نام دست در نکنه مثلا میکنی مثلا کشم سیب موسا بیا این بره موسا ها؟ مثلا کشم کشم از آن نه بخین چی کنیم شما ببینید استخوان برم سر کن باید برو استخوان برم فقط رفتیم ده امروز باید کارش این بود امروز بود تا صبح نه برو من فعلا اینو امروز نه کارش نیا بود تا صبح ها آره تا و هم دیره تا بکن بریم من خودم به نظام این جلو نریسه روزه یعنی؟ این جلو نه جلو خواهدی خود یعنی روز نه الهی بندم نیست نه من جلو بود طوری هست من جلو پاشم مامان نرو دارم من تو میام نه بیا بشه سوا
نه قربونه ها؟ چند ساعت کار اگر بینی نیاز تا بیا نه چند ساعت کار نه برو جلوش بده نقه بگه باش کنه ماشین زابزا بچه بیا اول برو یا که ماشین جابجا کنم خاله نه تو برو وقت خودش برم کار با داری با ساله لینا برو عقب بشین تو مامان صبره برو به سلامت حالا موسا اوسا یه وام میسه کارا کنه که حسابه میکنه تو الافی رو فعلا نیاز ندارم محمد این ایدی هم میبه میرو چه؟ چی؟ کلید که من درمه بالا چی داره؟ ها دیگه سه اگه چه؟ میگه ایدی تفسیر من نبید همیشه اینطوریه از دارم بوده قانون نبید دیگه باما بیچ نگاه رفتاری که کیه که دیگهش بخواد بچه خوش بمیره همین حرفا تیکا خطرش کنی یه فیچی دار فیچ اساسیش کنی فعلا حالا برای فعلا کارت انجام بیا تا به نظرم با این نقشه پیچش این یه جوری رنگ جلاته یا جوری پوچ زیادی کنی بیا موزن رو باقم زمینش نداشتیمش باز با کار داری؟ باید باید موفق بود سلام خدا خدا سلام بیا مامانی میخوایم بریم پیش دکتر بودو بیا هم دکتر گفته دختر تو بیا
آفرین بچه‌ها. لینا ماما من اینجا. لینا مامان بیا تو کیک بیا. این کیک کی درست کرد؟ کیک ها دیدین؟ کیک ها دیدین؟ عمه درست کرد. کیک ها دیدین؟ تولد کیه مامان؟ تولد چیه؟ آفرین تولدش مبارک. ژله داریم. خب ببرید بذارینش رو میز. کدومو ببرم؟ مامان جون که